يلا يلا. فاطمه خانم سلام. سلام. خوبی؟ صبح بخیر. حالتون؟ ممنون. سلام. بفرم. Teraz już nie gra.
ماشاءالله. سلام. سلام. خوبی؟ چه خبر؟ خوبی خوبی. ممنون دست در. بارون نزدی؟ ای خدا. یا شادو چطوری تو؟ ها. تا درست شد نه تمیز زد. خودش بیا. نه بش. اینجا بس کار ها؟ ها بس من خوبه. ها؟ من خوبی ام. عالی. خیلی هم عالی. خب من کمه چه زخ سنگین بی نه بازولش بزنی. نه زیاد سخنه. ها؟ زیاد پایینتونه. چه؟ اینه خورده میخمونه این نوردون درست نیستیم چون سری پشتمون یختی. برف خیلی آتامون از هم خب بس مگه سنگین میاد تیوبی. سلام. اولش شد خدا کنه بارون بزنه ولی توری کم. ایزانی. تون ایزانیان. امروز هم اول تامین چی ماشاءالله یه بارون بزنه. یه میخواد اون نردون خود راست نگی؟ آن وقتی خدا نکرده برای مویزه میگی. نردون. نردون درست که میشتن پشتمون. خبری نبی؟ نه خبری نیست. یا مولای. بارون بزنی خوب خیلی ده خوش به ولایت. اگه بارون بزنه خوب. میزنه. اون میزنه. این کناره داره بسته نه بالا بسته اشی کنده دو تا گس چخین. داخل تعمیر نبود هم بغل در. دو تا گس باید بچشیمش بودی بر در مترزش نبودی. زنجانه باید داره بریم تا گسش کنیم کنده پاشه کسی بشه. کناره در کناره در و پنجره یه دو تا گس چخین. یه چند نوریم. اصلا ای پوره یا میخوام. نه خوبه. ما برای همین کارخونه گس این بغل مونی رو. خب. همین همسایه من کارخونه گس بزرگ همین این منطقه همین کارخونه گس بیشتر نیست. ولی یه ساده باید تا گس بیارم چیز تمیزی. شیرین صبح شده افسه شیشه میمش و کمد و این وسیله هم به هستی تا خواب کناری تا همین لباسه ده. تا اینجا ببینیم داخلش. بذار. خورده ایره آزاد تو رو بکرش نمیخواب شور چیزی. حتی تو یه چیزی میکنه و برای آگینو برای یه کارخونه تا اینجا فاصله شما چند تا کسی خون؟ با جذبه تا ما توی نامارکم تا نزدیشه؟ کارخونه همین نزدیکه تا گس که نخیم انشالله خدا یاری اولی شده بارونش چی بزنه؟ باید اولی خوشی نکی نه یا رنجی بیاد آدیمه درش یا اینش یه کیسه یه نصف کیسه میخوا اینکه جز کنیم و یه هم ای باشه باید جز کنیم من یه چی خوام من یه چی خوام ما نتوکتمی؟ یه گسیری خواه نه خیلی گسی بره یه باشه هم باید تعمیر کنیم بیشه یه تا کیسه بس رو یا میخوایم کمی سوزیم شده باشه اصلا بیتا در تا آخر بازو بدیش همی توری رو سوزنش این خوب میاد باید میاد این ایسی نشکنم پشت همیشه یه سوزیم رو باید یه تا کیسه بیاریم بس من بیام؟ نه تمام دو تا باید من کار کنیم کار کنیم کار کنیم همسایه مونیم یه رم رنگ به یه رم برو از روی رم بالا نزدیک همی کارخونه کسی چیز هر روی این چیز هر حاکم میکنه
سلام. والا یا هر دی امروز سردشی که نهیچ بارون میده. نفتم ده خاطرم. نفتم یه میاریم یه 200 لیتر سهمیه دوریم. چیش اجازه ماش. چیش ver. یه دوستان جوه من ماشین دوه کمی سیب زمینیه نصف ماشین سفر و نصف بالا مثل فرقی مثل بالا آنوری
خیلی خیلی آدم سخت. یه توش داغه کارخونه تازه یه چیزی ما خودی خالی شو کنیم تا سرد بود داغی. واسه میشه میشه جرب. این همینطور دام بده شو نه نیفته یه تازه داغه خورده خیلی چوبون شده دست بشیم حالا تا دینا در یک نیم ساده دو شو گاری نمی. جمع بابا. سب. بیر tak حالا یه چوی بخیر تا سردو. Oj, دونه چند میجد؟ دونه 70,000 دونه 70,000 یه خورده با تخفیف بخه موچی رو می منطقه کاری کنی یا این خاکی به این منطقه نه بازم خوب بازم نزدیک هم خوب های رای دیری برای گچیوری جسش هم خوب مشتری داره کارخونه خوبی داغه گچیوری کو خیلی داغ خیلی داغ. اینجا تازه پختی کنه کارخونه یه رو بریم سری چشمه 4 تا ظرف او من ماشه یه او خوری نه نرمالی یا چی بینش یه چشمه همین نزدیکمونه 4-5 تا ظرف بیاری سی خردن او خیلی تمیزی یه وقتی من خسته بودیم. و بیمنه باید او کارشناس زنگ زنگ که باید بری خود بی امضا کنی باید بریم شهر رو امضا کنیم دفترش و بیمنه برگش اون که تایید بیم صبح باید صبح پس و رو بیاری رو باید کنی هم انگوش بزنی خود بزنی باش شده به اسم خود بود امضا و انگوش خود پاش بود یه کاراش انجام میدون یا رو هر وقت کردیم تا می بسوز آینده بی صبح بیه باید انجامش
باش. کاردی با هم کاردی بود تا اینا پاره کنم. تا یه پاره کنم. یا که بچه نه آه حالا سرمای خیلی سرد میخوره بیرون تا این شمع در نیخره داغه. داغ گچ اوه
Esa chirrete. Arka şey. Ne? Çaylar atmanız. Şey? Sana ipitu. Şey mi oldu ne? Molda değil mi ne? Tamam mı şimdi? Ne fazla şey koy hala. Gaz var. İşe bir girişim. Safir bir de evet abi. Safi keşim sarış. یه سفید یه مش سفید چیکنی بیندا ها مش سفید خوش شو به مش سفید که kimse mal باز اونیوی Bakın. نستی کار نه سرمایه Yarış dahil. نه همشون بیرون سردشه بارون میزنه همین خوش سرمایه این سرمایه خوش شده Bütçenin böyle hafızanı. Bütçenin ne neydi? همین بسیده Bunlar dahil. Kazanı amanet yok.
تا دیدن که تمیز کردیم شیشه هم اندازه بزنیم انشالله برن صبح بریم شهر و یه دو شیشه ببینیمش حتی ایزگام خواهم گوه انشالله دید سال دیگه شه ایزگام همین کنیم شیشه قرمزی که زشته میشه شیشه؟ پلاستیکیه برش میشه نور ای بویری؟ قرمزه نه؟ قرمزه؟ الان تا سرش میایه هم سرد میدونم دختر دست بشور خوبه یالله سردیشی رو خدا بارون هم تا نیزه بیاستانه انشالله که بارون بزن بیرزه همینی دارم پای نم نم زبره زبره زنه زبره زبره یا وزیر رو لكن ممنون هوا سرده خورده دست بخیری جل بسم الله الرحمن الرحیم گلی ماره؟ اینا یه کمی خوبه
شوف همین اتاق تمیز کنیم تا شیشهش اندازه کنم سردی سردش شدیم تمام چی کنم تا همین شیشهش اندازه کنم نفسه خیلی خواهم نشو سر گوشی ها تا اندازه شدم سر گوشی هنی خود که پاک نبود و یه نم بارون هی زنه اینه بسون دست تا ما مثل بیان یه خاکی لازم الان تا تمیزش کنی زور بیان یا هم 23 و نیم نه یه لحظه گوشینه بیا این یادداشت کنم آیشه پرنو یو ایرو 10 23 24 تایی ها تا هم بیرون داشت منه 24 تایی منه 25 باید 24 تا خوبه نونه نیو نه این نت باز انشالله صبح بریم بسونیم بیرون نه سر گوشی ها داریم الان کارتایی برن میرن الان کارتش هم تونست ندارم کارتش هم تو؟ نه تشت موزیک بوش معلوم بود کشکش بمون 22 کشکش بمونش میتونیم اصلاح کنیم بله نظر چی ها صبح که میریم ما موقعی دیگه باشیمش موقعی سری شوری میشه لا بارون خیلی شونه کنه